با دقت کردن تو مشاعات، نگهداری مشاعات، میتونید یه شمای کلی از افرادی که تو اون ساختمون ساکن هستن رو به دست ایرادی که میشه روی این واحد گذاشت، یکی همین ستونه که این مقدار تو ذوق میزنه. بابت یه چیزی که برای یه شرکت خوب ایرانی مثلا 19 میلیون تومنه، یه چیز متفرقه 5 میلیون تومنه. به این واحد عموما میگیم واحد خطی، یعنی واحدی که تقریبا تمام فضاها نور مستقیم. یه نکته‌ای که شما باید دقت بکنید تو خرید آپارتمان اینه که شما دارید روزی رو ببینید که می‌خواید این آپارتمان رو بفروشید. حالا ببینید آیا تو اون روز دیگران این آپارتمان رو از شما می‌خرن. اندازه سالنمون برای این متراژ مناسبه و تمام زاویه‌هامون 90 درجه است، قناسی. دلیلش اینه که یه آدمایی هستن که نیاز به آپارتمان 3 خواب دارن ولی نمیتونن آپارتمان 110 متری 120 متری بخرن. درود بر شما. اینجا بولوار فردوس شرق از منطقه 5 تهران، توی خیابون مالکی جنوبی یا همون گلستان جنوبی هستیم. اومدیم یه آپارتمان 93 متری ببینیم. این خیابون جنوب به شمال هست، بالاتر میدون گلستان هست و اگر بالاتر بریم میرسیم به بولوار فردوس شرق. خب اومدیم داخل واحد. آپارتمان 93 متری با این تفاوت نسبت به واحدهای مشابه که 3 خوابه، یعنی عموما توی این متراژ واحد 90-93 متری باید 2 خواب باشه و این که 3 خوابه یه مزیت رو براش تو بازار ایجاد میکنه. زمانی که بخواد بفروشید معمولا مشتریش زیاده، به خاطر اینکه تو منطقه 5 تهران عموما واحدهای 3 خواب بالای 110 متر هستن. یه نکته‌ای که توی این واحد داریم در خصوص سالنشه که سالن پرده‌خور با نور مستقیم داره. خیلی مهمه، هم برای زیبایی خونه و چیدمان که خانوما معمولاً بسیار علاقه‌مندن به سالن‌های پرده‌خور و هم توی بازار از نظر ارزش ریالی، ارزش قیمتی این آپارتمان گرونتر هستن. و نکته‌ای که توی این واحد داریم اینه که سالن به صورت قدی پرده‌خوره، مثلا این ساختمان روبرویی نیست. اگر اونور رو بتونید توی ویدیو ببینید، عموما پنجره ها به این شکلن که تا ارتفاع 90 سانتی متری به بعد تازه شروع میشن. این قشنگی میده به فضا و نور و آفتاب خیلی خوبی رو تأمین میکنه. اندازه سالنمون برای این متراژ مناسبه و تمام زاویه هامون 90 درجه است، قناسی و پرتی نداریم. بریم با هم دیگه اتاقا رو ببینیم. این اتاق اولمون هست، اتاقی که توی هر دو جهت میتونید توش تخت 2 نفره بذارید. پنجره مستقیم مجدد داره رو به نمای ساختمون با یه بالکن کوچیک و یه کمد دیواری که برعکس درش خودش فضای بزرگی داره. اتاق خواب بعدی مثل همین دوباره نور مستقیم داره. ما به این واحد عموما میگیم واحد خطی، یعنی واحدی که تقریبا تمام فضاها نور مستقیم دارن. البته این واحد به جز یه دونه اتاق خواب و آشپزخونه‌اش بقیه فضا نور مستقیم هست. اینم اتاق دومه که بازم تخت 2 نفره توش جا میشه و همونطور که میبینید رو به همون خیابونی هست که اول ویدیو خدمتتون نشون دادم. اینم دوباره یه دونه کمد دیواری برای این اتاق خواب. حالا توی این قسمت ما سرویس‌های بهداشتی رو داریم. یه نکته‌ای که تو ویدیوهای قبلی گفتم باز تکرار میکنم اینه که توی آپارتمان خیلی حائز اهمیته که درب سرویس‌های بهداشتی رو به سالن باز نشه. سمت راست سرویس بهداشتی ایرانی رو داریم و سمت چپ هم حمومه که توی سرویس فرنگی هم کار شده. کل واحد از 0 تا 100، یعنی از سیم‌کشی و لوله‌کشی تا تمام متریالی که می‌بینید تعویض شده، در بازسازی شده. حتی درب ورودی سرویس ها، روشویی، کاشی، سرامیک داخل سرویس ها و همینطور در و پنجره کف واحد که لامینت شده، کلید و پریزا همه چیز تغییر کرده، نقاشی کامل هم شده. 2 تا اتاق خواب با هم دیدیم. بریم سراغ آشپزخونه و بعد بریم سراغ اتاق سوم. آشپزخونه بازسازی شده، جای یخچال ساید رو داریم، جای یه دونه ماشین داریم، یعنی ماشین لباسشویی باید اونجا باشه و ماشین ظرفشویی براش فضای تعبیه نشده. این ایراده. این فضا برای قرار گرفتن مایکروفر و این پایین هم برای قرار گرفتن فر تعبیه شده، ولی فعلا براش درب گذاشتن که شاید اگر شما فر ندارید این فضا تو ذوق نزنه. آشپزخونه بازسازی شده، کاشی بین کابینتی، سینک، کابینت ها. یه ایراد دیگه ای که هست اینه که این گاز رو تعویض نکردن ولی هودش هود توکاره و نوعه. این گاز هم باید تعویض میکردن که تو ذوق نزنه. کاشی بین کابینت های خوبی هم داره. یه ایراد دیگه ای که خب مشهوده این ستونه که دیگه کارش نمیشد کرد. من قبل از بازسازی این واحد رو هم دیدم، اینجا دیوار بود و این مدت تو ذوق میزد. الان باز روش کار کردن ولی در هر صورت
این یه ایراد محسوب میشه. بریم سراغ اتاق سوم. این اتاق سوم هست و این هم مجددا مثل 2 تا اتاق خواب دیگه تخت 2 نفره توش جا میشه. برای یه 93 متری که 3 تا خواب داره و هر 3 تا خوابش قابلیت قرار دادن تخت 2 نفره دارن، خیلی مزیت بزرگیه. سالن و 2 تا اتاق همه نور مستقیم بودن. این اتاق خواب سوم نورش رو از ضلع شمالی ساختمون میگیره، از حیاط ملک شمالی. در واقع نورش غیر مستقیمه، ولی ما به اینا میگیم پاسیوی باز، یعنی نورش اینجوری هم نیست که بد باشه، ولی خب مستقیم رو به نما نیست. مجددا از این قسمت سالن رو ببینید و یه نکته‌ای که شما باید دقت بکنید تو خرید آپارتمان اینه که شما دارید 93 متر آپارتمان می‌خرید. خب نگاه بکنید از درب ورودی تمام 93 مترتون در اختیارتون هست. ما این موقع یه آپارتمانی داریم واردش میشیم، یه راهروی مثلا 4x1.5 داریم، یعنی 6 متر از فضای شما پرته، ولی اینجا تمام فضای برای 93 متر. این سالن که توش 2 دست مبلمان 7 نفره میشه چیدمان کرد، خیلی مهمه. این تعداد پنجره قدی با نور مستقیم خیلی مهمه. برای خیابون اصلی هستیم ولی خیابونش انقدر شلوغ نیست که اذیت کننده باشه. الان داریم ویدیو میگیریم، هیچ صدایی نیست، پنجره‌هاش هم عوض شده، پنجره یو پی وی سی شده. به این نکات باید توجه بکنید. ایرادی که میشه روی این واحد گذاشت، یکی همین ستونه که این مقدار تو ذوق میزنه و مورد دوم اینه که حالا از نظر کارشناسی این اتاقش نور مستقیم نداره، ولی خب اونم دیگه ایراد نیست، چون یه آپارتمان 93 متری با این تعداد پنجره، اینکه یه دونه از اتاق خوابای ما نور غیر مستقیم داشته باشه مشکل خاصی نیست. آشپزخونه‌مون هم یه پنجره کوچیک دوباره رو به همون فضا داره. واحدمون پارکینگ، انباری و آسانسور داره. نمای ساختمونمون سنگ و دسترسی خیلی خوبی مستقیما از خود بولوار فردوس شرق و از جنوب از خیابون جنوبی داره. من از کادر خارج شدم تا با جزئیات بیشتر یک بار دیگه کامل خونه رو ببینیم. یه سری نکات هست که تو خرید، مخصوصا تو خرید آپارتمان هایی که قدیمی هن و بازسازی شدن باید بهش توجه بکنین. نوع بازسازیه، یعنی یه زمانی هست بازسازی برای خود شخص انجام شده یا توسط شخصی انجام شده که کارو درست انجام داده. یه مواقعی هم یه افرادی هستن که صرفاً ظاهرسازی میکنن و در واقع بازسازی نمیکنن و فقط میخوان واحد رو به حالتی در بیارن که مشتری بیاد و چشمش بگیره و واحد رو بخره. اینا رو با توجه کردن و دقت کردن به جزئیات بازسازی کاملا متوجه میشید. مثلا اینکه برند شیرالاتی که استفاده کرده چیه، هود یا گازش چیه، سینکش چیه. اینا برندها خیلی مهمه چون قیمتشون توی بازار کاملا متفاوته. یه چیزی که برای یه شرکت خوب ایرانی مثلا 19 میلیون تومنه، یه چیز متفرقه 5 میلیون تومنه و اینا کاملا بستگی به این داره که طرف میخواد از چه متریالی توی بازسازیش استفاده بکنه. کاشیای بین کابینتی باید ببینید که چه متریالی هستن. یه سریاشون بر اثر گرمایی که گاز تولید میکنه تغییر رنگ پیدا میکنن، یه سریا نانو پولیشن و این اتفاق براشون نمیفته. به همه اینا دقت بکنید تا بتونید انتخاب درستی داشته باشید. الان این واحد از نظر کیفیت بازسازی به نظرم تقریبا 70% از یه بازسازی ایدئال رو داره. خیلی جاها مثلا حتی در اتاقا و در سرویس هم عوض شده. معمولا تو بازسازی دیگه در اتاقا رو عوض نمی‌کنن، نقاشی می‌کنن، ولی ایشون انجام دادن و در کل هزینه کرده و بازسازیش هم بازسازی قابل قبولیه. در خصوص مشاعات ببینید، یه سوالی که همیشه مشتری از من میپرسن اینه که مثلا همسایه‌های این ساختمون چطورن. خب ما نمیدونیم، واقعا من اطلاع ندارم که همسایه‌هایی که اینجا زندگی میکنن دقیقاً چه کسانی هستن. اینم پارکینگ واحده، اولی پارکینگ سمت راست. با دقت کردن تو مشاعات، نگهداری مشاعات، میتونید یه شمای کلی از افرادی که تو اون ساختمون ساکن هستن رو به دست بیارید و تشخیص بدید که آیا براشون مهم ساختمون نگهداریش، محل زندگیشون یا اصلا مهم نیست، با هم دیگه اختلاف دارن، مدیریت درستی ندارن. روی این مسائل هست که شما میتونید تقریبا حدس بزنید که توی این ساختمون چه نوع آدم‌هایی زندگی میکنن. پارکینگ خیلی خوبی داره، رمپش مستقیم، پیچ نمیخوره، اختلاف سطح هم نداره. کلا دقت کردن به مشاعات خیلی خیلی مهمه برای اینکه بتونید تشخیص بدید وضعیت چطوره. خب تو خرید آپارتمان یه چیزی که برای من و قاعدتاً برای شما مهمه
اینه که مالکمون فروشنده باشه. یعنی چی فروشنده باشه؟ یعنی قیمتی که تعیین میکنه با توجه به شرایط بازار، با توجه به اون ملکی که برای فروش گذاشته، که قیمت منطقی باشه. الان این واحد یه قیمت منطقی داره، نه قیمتش خیلی ارزونه نه قیمتش خیلی گرونه، ولی واحدی که مشابه نداره. از چه نظر مشابه نداره؟ از این نظر که 93 متر و 3 تا اتاق خواب خوب داره. 93 متری عموما دو خوابن. ببین مثل یه آپارتمان مثلا 58 یا 60 متری میمونه که 2 تا اتاق خواب داره، چون 58 متری و 60 متری عموما یه خواب هستن و 60 متری دو خواب خیلی جذابه. مثل 93 متری یا 100 متری 3 خواب. همیشه توی طول زمانی که من کار کردم، هر زمانی که همچین آپارتمانی اومده معمولا خیلی سریع فروخته شده. دلیلش اینه که یه آدمایی هستن که نیاز به آپارتمان 3 خواب دارن ولی نمیتونن آپارتمان 110 متری 120 متری بخرن. خب این یه مزیته که قاعدتاً باید رو قیمت تاثیرگذار باشه. همین سالن پرده‌خوری که پشت منه یا تعداد پنجره‌هایی که دارن، اینا همه میتونه روی قیمت تاثیرگذار باشه. یه نکته‌ای رو از من همیشه به یادگار داشته باشید، چیزی که خودم همیشه رعایت میکنم. هر وقت دارید آپارتمان میخرید، این خیلی مهمه که آپارتمانی که میخرید رو در حال فروش تصور کنید. یعنی اون روزی رو ببینید که میخواید این آپارتمان رو بفروشید. حالا ببینید آیا تو اون روز دیگران این آپارتمان رو از شما میخرن و اگر میخرن به چه قیمتی میخرن، چه مزیت‌هایی رو توش میبینن، چه معایبی رو توش میبینن. جمع‌بندی بکنید. اگر 70% خواسته هاتون توی یه آپارتمان بود بخریدش. به هیچ عنوان شما آپارتمانی پیدا نخواهید کرد که 100% خواسته های شما رو تامین بکنه. همیشه مشتری با توجه به بودجهش که محدودش میکنه در نهایت دست روی آپارتمانی خواهد گذاشت که تقریبا تو بهترین حالت 70% خواسته هاش رو برآورده بکنه و اون 30% شما باید فاکتور بگیرید. به این نکته توجه بکنید. وقتتون توی بازار با گشتن دنبال آپارتمان ایدئال و آپارتمانی که 100% خواسته هاتون رو برآورده بکنه تلف نکنید. این خیلی خوبه که شما تو خرید آپارتمان واحدهای مختلف رو ببینید، بررسی بکنید، ولی همیشه باید در نهایت بین گزینه‌های موجود انتخاب بکنید. لباس نیست یا یک کالایی نیست که شما سفارش بدید به صورت اختصاصی برای شما درستش بکنن و بین گزینه‌هایی که موجوده توی بازار شما باید یک گزینه‌ای رو انتخاب بکنید. کانال رو سابسکرایب بکنید. اگر سوالی داشتید توی کامنت بنویسید، من همه کامنت رو جواب میدم. ویدیوهای دیگر رو حتما ببینید. برای اطلاع پیدا کردن از قیمت این واحد یا واحدهای دیگه میتونید با من تماس بگیرید. قیمت همه واحدها رو هم تو قسمت دیسکریپشن وارد میکنم. و نکته دیگه اینه که اگر قصد فروش یا خرید آپارتمان دارید با شماره موبایل من تماس بگیرید. حالا یه سری واحدها هستن، البته خیلی واحد هست که خب ما توی کانالمون حالا چه توی اینستاگرام یا توی یوتیوب ویدیوش رو نمیذاریم یا شرایط ویدیو گذاشتن نیست یا اینکه اصلا اینقدر زمان نداریم. برای خرید یا فروش هم در خدمتتون هستم. با شماره‌ای که توی دیسکریپشن نوشتم تماس بگیرید. من و تیم 40 نفرم در خدمت شما هستیم. فقط هم محدوده فعالیتمون منطقه 5 تهران هست. اگه سوالی بود در خدمتتون هستم. ممنونم که این ویدیو رو دیدین.